ناسا توانست در سیاره مریخ اکسیژن تولید کند. با سلام، من امین اصلان هستم با یکی دیگر از ویدیوهای جالب چینل جالب است در خدمت شما. آژانس فضانوردی آمریکا یعنی ناسا اعلام کردند که در سیاره مریخ موفق به تولید اکسیژن شدند. خب دوستان عزیز، شاید شما بپرسید که چگونه ناسا توانست در سیاره مریخ اکسیژن تولید کند و یا اینکه این اکسیژن در مریخ چی به درد میخورد و در آینده چه کارهایی را انجام خواهد داد. همچنان اولین هواپیمای تاریخ که توسط برادران رایت ساخته شده بود چگونه توانست در مریخ هم جزء اولین بالگرد باشد. من برای شما با زبان ساده و به شکل خلاصه در این ویدیو در این مورد معلومات می دهم. لطفاً تا آخر این ویدیوی جالب با ما همراه باشید. آژانس فضانوردی آمریکا یعنی ناسا اعلام کردند که در سیاره مریخ موفق به تولید اکسیژن شدند. نام این دستگاه یا ماشینی که کربن دی اکسید را به اکسیژن تبدیل می کند ماکسی است. این دستگاه تقریباً به اندازه یک اتوی برقی می باشد که بر روی مریخ نوردی که چند دقیقه قبل به مریخ نشست کرد نصب شده است. این دستگاه می تواند کربن دی اکسید را به اکسیژن تبدیل کند و البته قابل یادآوری است که اکسیژنی که این ماشین تولید می کند به اندازه ای است که یک مریخ نورد می تواند 10 دقیقه آن را تنفس کند. این تحول بزرگ می تواند راه را برای تهیه اکسیژن و استفاده از آن به پرواز درآوردن از سطح سیاره مریخ و همچنین تهیه اکسیژن قابل تنفس در سیاره سرخ هموار کند. این تکنولوژی می تواند قدم بسیار بزرگ و مهمی برای فرستادن انسان ها به فضا و به خصوص به سیاره مریخ باشد. چند روز پیش هم ناسا اعلام کرد که هلیکوپتری کوچک یا درون انجینیویتی یعنی نبوغ برای اولین بار به سطح این سیاره پرواز کرد. زمان پرواز این بالگرد کوچک با نام انجینیویتی حدود 40 ثانیه بود، اما ناسا میگوید این اتفاق را به عنوان اولین پرواز کنترل شده یک هواگرد در دنیای دیگر جشن میگیرد. در این پرواز هلیکوپتر کوچک ناسا حدود 3 متر از سطح مریخ بلند شد و بعد از چرخش فرود آمد. ناسا گفته است که در روزهای آینده پروازهای بیشتری روی مریخ انجام خواهد شد و انجینیویتی در ارتفاع بالاتر و زمان بیشتری پرواز خواهد کرد تا مهندسان بتوانند مرزها و محدودیت‌های این تکنولوژی و فناوری را کشف کنند. و یکی دیگر از جالبترین قسمت این خبر این است که یک پارچه کوچک از قسمت بال اولین طیاره که برادران رایت آن را ساخته و به پرواز درآورده بودند را بر روی بال هلیکوپتر انجینیویتی نصب کردند که در این صورت اولین هواپیما در زمین توانست به عنوان بخش اولین هواپیما یا هلیکوپتر در سیاره مریخ هم نقش داشته باشد. برادران رایت در سال 1903 اولین پرواز با هواپیمای موتوری و قابل کنترل را با موفقیت انجام دادند. پرواز روی مریخ به دلیل ویژگی‌های جو سیاره سرخ کار آسان نیست و چگالی جو آن تنها 1% جو زمین است. این مسئله باعث می شود درگیری چرخ‌های هلیکوپتر که برای بلند شدن آن از زمین لازم است به سختی انجام شود. به همین دلیل پهپاد انجینیویتی بسیار سبک ساخته شده و تنها 1800 گرم وزن دارد.
این بود ویدیوی امروزی ما. اگر از این ویدیو خوشتان آمده باشد ویدیو را لایک نموده و چینل جالب است را سابسکرایب نمایید. تا دیداری بعد و ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.